معمولاً صحبت کردن از پایان‌ها و خداحافظی‌ها یه مقدار تو بعضی شرایط سخته، اما این پایان خوشیه، چون روزها ساعتها با هم رج به رج بافتیم تا رسیدیم به اینجا. درست حدس زدید. میخوام اعلام کنم که به پایان بافت این فرش زیبا رسیدیم. سلام، انسی هستم. شعار من با من بباف. امیدوارم همه شما در ایران و سراسر جهان حالتون خوب باشه و مشتاق و منتظر دیدن و شنیدن پایان خوش این قصه فرش زیبای ما باشید. با هم میریم تا بخشی از این قسمت پایانی رو با هم ببینیم. خب این رج هم تموم شده و ما میخوایم که بعد از این که کارمون تموم شده چه کارهایی باید انجام بدیم. اول اینکه اون پود ظریفی که داشتیم و رنگش تیره تر از رنگ نخ چلمون بود، اون رو قطع میکنیم و البته همینطور رهاش نمی کنیم. 4-5 تا از این تارها رو بر می داریم و اینو از بیخش قطع می کنیم اینجا دیگه و میمونه این شیرازه هایی که داشتیم. برای اینکه این شیرازه ها رو اینجا رو یه قفلی بزنیم، میایم مثل همون حرکتی که میکردیم 2 تا تار زیر و روی ابتدایی رو بر می داریم از پشت دیگه، همینجوری نمیاریمش. این بار از این حلقه رد میکنیم و میاریمش پایین. این سر جای خودش قفل میشه. برای محکم کاری میتونیم یه بار دیگه هم تکرارش کنیم از قسمت پشت به سمت جلو، مثل همون حرکتی که انجام میدادیم، ولی اینجا دیگه این حلقه رو همجوری نمیاریم. این رو از داخل این حلقه سر نخ رو عبور میدیم و سر جای خودش قفل میشه. این طرف هم ما پود ضخیم رو قطع میکنیم. علت داره. علتش اینه که قرار شد که گلیم بافی که سمت پایین انجام دادیم، ما با خودمون قرار گذاشتیم که این گلیم بافی رو پود ضخیمش رو از همین نخ چله‌ای که باش چله کشی کردیم انجام بدیم و همین علت این پود ضخیم اینجا دیگه کاربردی نداره و ما این رو از بین چند تا تار رد میکنیم و همینجا قطعش میکنیم. خب این رو هم از بیخ میبریم و بعد نوبت شیرازه این طرف میرسه. مثل همون طرف 2 تا تار زیر و رو بر میداریم و بعد میایم از این حلقه اینو عبور میدیم. تمام. یه بار دیگه هم تکرار میکنیم که کاملا قفل بشه. هم از این طبق صحبتی که الان با هم داشتیم، ما الان قالیمون تموم شده و باید گلیم بافی انجام بدیم. ساده ترین گلیم بافی همین گلیم صوفه که 1 رج پود ضخیم و بعد 1 رج
پود ظریف رد میشه تا حدود 1 سانت. پود ضخیممون هم قرار شد که از همین نخ چلمون باشه. پس شروع میکنیم به رد کردن پود ضخیم. میتونیم از اینجا تا 1 سانت رو روی کارمون علامت بذاریم که اشتباه نشه. یه علامتی میزنیم که حدوداً دستمون باشه، حالا چشمی یا هر حالتی که خودتون مایل هستین. پس میریم که این 1 سانت رو ببافیم و برگردیم. یادتون باشه پود ضخیم جدید که همون نخ چلتونه، این رو هم همینطوری رها نکنید. از چند تا تار اول رد کنید و بیاریدش داخل که یه قفلی زده بشه. ابتدای کار یه قفلی زده میشه و سر جای خودش محکم میشه. اینو میخواستم بهتون بگم. از این قسمت کاملا بیخش میبره. همین خواستم اینو بگم. و این مطلب رو هم بگم که دوباره تکرار میکنم که از این نخی که نخ قهوه‌ای من داشتم کار میکردم به عنوان پود ظریف، الان قسمت گلیم بافی که رسیدیم ما دیگه برای زیبایی کار از یه نخ همرنگ خود تار چله استفاده میکنیم. همین سفیدی که داریم کفایت میکنه. واسه این تذکر رو هم بدم که با همون نخ رنگ تیره اگه داشتید کار میکردید قسمت گرین بافیشو از اون ادامه ندید. خب دوستان، ما الان گرین بافی رو انجام دادیم. قبلش این شیرازه ها رو محکم کردیم. اگر چنانچه اینا رو هنوز نبریدید و ظرفیت داره قدش بلنده، اینا رو بعد از اینکه به اصطلاح فرش رو پایین کشیدیم و بریدیم اون قسمت های اضافه شو، میتونید از این کناره هاش با سوزن های لافتوزی فرو کنید یه بخشش رو داخل همین شیرازه این قسمت و محکم کاری تا یه جاهای 2-3 سانتی این رد بشه این نخه، که دیگه کاملا خیالتون راحت بشه که این شیرازه هیچ وقت باز نمیشه. ما بعد از گرین بافی در نهایت میرسیم به زنجیره زدن. طبق معمول از 7 تا 10 برابر برمیداریم، جدا میکنیم و دولاش میکنیم. نخ رو دولا میکنیم از اینجا این قسمت دیگه. اگر چنانچه در قسمت زنجیره بافی مشکل دارید هنوز هم میتونید تشریف ببرید اون قسمتی که در اون ویدیو من براتون کاملا توضیح دادم که به چه شکل زنجیره میزنیم. خب ما شروع میکنیم به زنجیره زدن. شما هم لطفاً شروع کنید. زنجیرمون رو میزنیم و ببینیم که بعدش باید چیکار کنیم. این هم از گره اول. شما اگر چنانچه از سمت راست راحتید شما از سمت راست بزنید. من از این ور عادتمه. به هر حال میریم که زنجیرمون رو بزنیم. خیلی وقتها وقتی که یه فرشی رو تموم میکنم و میذارمش پایین، یاد یکی از شعرهای آقای محمد علی بهمنی میافتم. امروز میخوام اینو به افتخار تمام شدن این فرش زیبامون براتون بخونم. احتمالاً خیلی هم شنیده باشید و به شکل ترانه هم خونده شده.
در خیلی از محافل. اسمش هست، حالا عنوانی که براش گذاشتن، پرنقشتر از فرش دلم بافته‌ای نیست. گفتم بدوم تا تو همه فاصله ها را، تا زودتر از واقعه گویم گله ها را. چون آینه پیش تو نشستم که ببینی، در من اثر سخت‌ترین زلزله ها را. پرنقشتر از فرش دلم بافته‌ای نیست، از بس که گره زد به گره حوصله ها را. ما تلخی نگفتنمان را که چشیدیم، ما تلخی نگفتنمان را که چشیدیم. وقت است بنوشیم از این پس بله ها را. بگذار ببینیم بر این جغد نشسته، یک بار دگر پر زدن چلچله ها را. یک بار همه عشق من، از عقل میندیش. بگذار که دل حل بکند مسئله ها را. این شعر برای من خیلی خاطره انگیزه و دوست داشتم اینجا هم ثبتش کنم. امیدوارم شما هم خوشتون اومده باشه. به یکی از هیجان انگیزترین بخش های قالیبافی نزدیک شدیم. اگه گفتیم بریم ببینیم. خب الان کارمون تموم شده و ما به مرحله رسیدیم که میخوایم این قالی رو از دار جدا کنیم. باید کارهایی رو که دونه دونه انجام بدیم با هم پیش بریم. یک مرحله اینه که شما بیایید از قسمت پایین، چون الان اینجا چلکشه یک طرفه هست، ریشه‌ای که پایین هست رو ما ملاک قرار میدیم. این قسمت ریشه قالی میشه و بر اساس این اندازه اونجا رو تعیین میکنیم که چقدر باشه. خب سانتی مترمون رو میذاریم قسمت پایین کار و از بیخ این زنجیره‌ای که زدیم تا وسطاش حدود 5 سانت میشه. 5 سانت بالا رو هم علامت میزنیم. این از این. مرحله بعدی شما بایستی این پیچ هایی که دو طرف وجود داره، پیچ هایی که دو طرف این دارتون وجود داره رو شلش کنید که این آزاد بشه، راحت تر بتونید کارتون رو انجام بدید. با هر آچاری که در دسترس دارید میتونید اینو شلش کنید. هر جهتی که این طرف رو میزنید شل بشه، برای طرف مقابل هم باید همون کار رو بکنید.
من دوربین رو تنظیم کنم که شما ببینید. پس این رو هم خب به اندازه کافی شل شده و بعد باید یه کار دیگه انجام بدین از قسمت پایین. تنظیم کنم دوربین رو. این نخهایی رو که می‌بینید ما اینا رو ابتدای کار وصل کردیم به دو طرف راست روها، اینها رو میچینیم که آزاد بشه. بعد از این ما از قسمت بالا ابتدا تقسیم بندی انجام میدیم. ابتدا دو طرف انتها و ابتداش رو به اندازه یه مقدار قیچی میزنیم. این ترتیب ها برای قالی هایی مثل این که کوچیکه شاید خیلی اهمیت نداشته باشه، ولی برای قالی های بزرگ اگر رعایت نشه ممکنه که باعث کجی هایی در قالی بشه موقع پایین اومدن. وسط رو یه مقدار میبریم و بعد دوباره میایم یه تعداد رو از کنار به همین شکل یه مقدار از کنار دیگه الان آخرش. بعد از اینکه این قسمت انجام شد، قسمت پایین تمام اتصالاتی که از قبل ما بهش وصل کرده بودیم رو جدا میکنیم ازشون. و این قسمت رو شما میبینید این زیر دار میتونید اگر فکر میکنید که ممکنه که نتونید خط راستی بکشید، میایید از این قسمت وسطش رو تعیین میکنید و بعد میبرید. تمام. تمام شد. این هم آخرش شد. این هم سرو زیبای ما. موافق بودیم با من؟ حقیقتاً موافق بودیم با این لحظه خاص؟
با هم موافق بودین؟ اگه اینطوره نظراتتون رو اونجا بنویسید تا هممون در این شادی شریک باشیم. مرسی از حمایت‌های همه جانبه شما از کانال خودتون. باز هم به افتخار زنان و دختران عشایر لایکو بکوبید. سابسکرایب کنید، به جمع ما بپیوندید، به دیگران معرفیش کنید. خودتون هم لطفاً شروع کنید و همینجا به همون بگید که شروع کردید. همتون رو سلامت و شاداب و فعال ببینم. پس به امید دیدار در برنامه‌های بعدی. به پایان آمد این دفتر. حکایت همچنان باقی است.